بزرگترین چالشی که باید از همین امروز درست فهمیده شه چیست؟ بزرگترین چالشی که داریم این است که به یاد بیاوریم که اگر میگوییم یک پرچم، یک ملت و یک ایران، چگونه بایستی این ادعا را در حقیقت زندگی کنیم، چگونه اسباب همزیستی رو به صورت فراهم بیاوریم، بنابراین فرصتها تحقق پیدا کنیم. اگر بخوایم یک قدم جلوتر بریم، چه مدلی میتونه همه رو در این آینده شریک کنه؟ اصل مطلب بر من اینه که ما میبینیم که این اصل برابری فرصت ها همیشه دچار مشکل بوده. یعنی به نظر من هر 4 نفر ما بس یه سوال از خودمون بکنیم: آیا بی‌عدالتی در ارتباط با بخشی از این جمعیت ملت واحد برقرار بوده یا نه؟ این فقط احساس دیست که فکر میکنن به اونها ظلم شده. به نظر من اولین کاری که من وظیفه خودم میتونم انجام بدم اینه که یک نگاهی بکنم به این ادعا که اگر ما یک ملت هستیم، مسئولیت تک تک ما نسبت به این ملک مشاع چه هست. اگر این شناسنامه‌ای که من دارم به من این حق میده که من هم بخشی از جنوب شرق ایران رو مال خودم بدونم و بخشی از شمال قلب ایران رو هم مال خودم بدونم و همینطور جاهای دیگه و برام خویشاوندان هم مطرح باشن، آیا بی‌عدالتی بوده یا نبوده؟ نمیتونیم بگیم نبوده، برای اینکه گزارشگران بین‌المللی مرتب اشاره کردن که این چه جریانی است که وقتی که در اعتراضات مهسا می‌بینیم که تعداد اعدام‌ها به صورت غیر متعادلی بسیار بالاتر است در بین یک بخشی از جامعه. و نگاه می‌کنیم به جنوب شرقی می‌بینیم که بچه‌ها روی خاک باید بشینن، از بدنه اتومبیل استفاده کنن. این واقعیته. یعنی اینکه دارم براتون میگم یه عکسی که من دیدم، امیدوارم ساختگی نبوده باشه چون عوامل و عناصر و شواهد بسیاری هست از این بی‌عدالتی که تازه نیست، جدید نیست. ببینید مثلا من هرگز نفهمیدم قانون مدیری که چطور میشه یک مملکتی یک دامنه گسترده از این خاک رو تبدیل به تبعیدگاه بکنه. یعنی اینقدر بد باشه که وقتی میخواد یکی رو تنبیه کنن بفرستن اونجا. من دلم میخواد اینا رو باز کنیم، دلم میخواد اینا رو با قبول بکنیم. یعنی فقط مسئله این نیستش که آموزش به زبان مادری یا آموزش زبان مادری این ظرافت‌های کار، مسئله خیلی عمده‌تره. اگر به اون اصول معتقد هستیم ما نمیتونیم بگیم این گلستانی است که ما مسئولیتی نسبت به اون درختای اون بر که دارن خوش میشن نداریم. چه گلستانیه؟ اگه مشاهد پس ما مسئولیت داریم. پس باید اینا رو باز کنیم. باید بریم سر اصل مطلب، مشکلات و در ایران فردای آزاد آینده چگونه باشیم. این گوناگونی فرهنگی که شاید بزرگترین دارایی فرهنگی ما باشه، چطور اینو باستی باش ازش استفاده کنیم، ازش بیشترین استفاده رو ببریم. خوشحالم که در این مرحله هستیم، چون شاید برای سالها و همیشه سوال ما این بوده که چگونه به آزادی برسیم، اما امروز سوال در حال تغییره، اینکه چگونه آزادی رو به شکلی پایدار برای همه معنادار کنیم. و سوال من اتفاقا از جناب کیان همین هستش: آیا میشه مدلی از توسعه ساخت که همه بخش‌های کشور احساس مشارکت در اون داشته باشن؟ بله، خب 40-50 سالی است که ما در چهارراه رفاه و امنیت سعی می‌کنیم که ببینیم که دنیا دست کیه و ببینیم که چه می‌شود کرد. این چهارراه رفاه و امنیت، چون رفاه هزینه امنیت رو می‌پردازد، امنیت لازمه غیر قابل تردید رفاه هستش. ولی من خواستم از خودم این سوال رو بکنم که اگر بخوایم تعریف جدیدی رو برای ملت در نظر بگیریم و بپرسیم که چه چیزی عوض شده که حالا ما باستی تعریف ملت رو عوض بکنیم. 1 2 مهم نیست که ما ملت رو چگونه تعریف بکنیم، بایستی با یک قرار و مدار و متر و معیار بین المللی که بقیه هم اون تعریف ما رو قبول داشته باشن و نمیتونیم زیاد منحرف بشیم از اون، چون وقت ما دنیایی برای خودمون میسازیم که دیگران این دنیا رو نمیشناسن یا ما ارتباط نمیتونیم بگیریم با دیگران در اون دنیایی که خودمون میسازیم. ولی نکته دوم که می‌خواستم راجعش اشاره بکنم این مسئله برابری فرصت هاست. خب سال هاست که من به این مسئله فکر میکنم و هر وقت که دوستی از فیلسوفی نام میبرند منو به یک دنیایی میبرند که پایانی نداره و اون دنیای سوالهای بی جواب فلسفه است. ولی وقتی به دوست بسیار فریخته خودم که در مورد آیکیو من اطلاعاتشون بسیار بسیار نادرست هست، چون آیکیو من خیلی محدوده، ولی با اون درجه از فریختگی و مقام علمی که دکتر گنجبخش دارن، من میخوام یه چالش جدیدی رو جلوی خودمون بذاریم. اسپوردید از جان رالز، یکی از محبوب‌ترین متفکرهایی است که منم بهش توجه کردم و فکر میکنم هر کسی میخواد راجع به عدالت صحبت بکنه به فکر جان رالز میفته. ولی من یه فیلسوف دیگری رو امروز در نظر دارم که او بسیار تاریک دنیا رو میدید
گفتش که وقتی میخواید تفریح کنین برید قبرستون، اونجا براتون مشخص میشه که پایان زندگی چیه، خیلی هم خوشحال میشید که اونجا نیستید، در اون حالت نیستید. این آقای هایدگر این لغت آلمانی مصرف میکنه که این لغت آلمانیش هست که ورفنهایت، که ورفنهایت به آلمانی طور که به من ترجمه شده یعنی شما رو یه جایی بندازن، پرت بشید یه جایی. فرض بکنید که من یک بلوچ هستم، من هیچ اختیاری ندارم در اینکه کجا متولد میشم. بنابراین اگر کفر نباشد، خانم مدیری، دکتر مریدی عزیز و دکتر گنجبخش، من فکر می‌کنم که طبیعت بی‌عدالت ترین عاملی است که اینجا روبروی ما قرار گرفته. یه مملکتی رو میکنه سوئد، یه مملکتی رو میکنه دانمارک، یه مملکتی رو درست میکنه مثل خاکی رو مثل بلوچستان ما. و خب این بی‌عدالتی ها که طبیعت حاکم میشه، یعنی ما همه چیزمون اصلا طبیعت شروع میشه. شما راجع به توسعه اقتصادی که صحبت میکنید، بنیادش این که چی دارین تو دستتون و چی دارین از هیچی شروع نمیشه. رودخانه دارین، کوه دارین، توی کوه معدن هست، توی معدن فلزات گرانبها هست. یعنی شما وقتی پرت میشین یه جایی، این تقصیر شما نیست. اگر اونجا این منابع طبیعی وجود نداره، خب واسه این ملک بشار رو، این باغ رو، این گلستان رو چه کسی مسئولشه؟ طبیعتا اون کسی که طبیعت بهش ظلم کرده. این ظلم از طبیعت شروع میشه. بایستی این ملک بشار این تفکر رو داشته باشه که این گلستان مال همه ماست و بایستی بهش برسیم. من فکر میکنم اونجایی که برابری فرصت ها بایستی همون تعریفی رو که داره اجرا بشه مهمه. اونجایی که تعریف ملت و تعریف سیاسی بر اساس موازین بین‌المللی تعریف شده، مشکل بتونیم تعریف خودمون رو داشته باشیم. به خاطر اینکه مشکلاتمون رو حل کنیم، تعریف عوض کنیم. چون من باورم اینه که بایستی مشکلات رو حل کرد با یک تفکر. اون اینه که اگه ما یک ملت هستیم، بایستی به فکر هم دیگه باشیم. بایستی این ملک بشار رو با هم نگه داریم. ما نمیتونیم بگیم اون دیوار اون طرف که خراب شده مال من نیست. این دیوار همین خانه است. این سقف همین خانه است. سقف ما مشترکه. اگه تعمیرش نکنیم فرق نمیکنه. وقتی اون طرف سقفم سوراخ بشه و بارون بیاد و سیل بگیره، همون رو سیل میبره. و قدرتی رو که داریم چرا ازش استفاده نمیکنیم؟ چرا به جایی که تعریف ملت رو عوض کنیم، به این نمیپردازیم که ما متعهدیم به عنوان مالکین مشترک این ملک، وظیفه داریم. ولی اجازه بدید چند کلامم راجع به یک بی‌عدالتی دیگری بگویم. به نظر من این بی‌عدالتی است که به بقیه اون صاحبان ملک مشا که کسی بگوید که ببینید شما چون با من بدرفتاری کردید، من میخوام آموزشم رو به زبان مادری بدم. من میخوام فیزیک و شیمی رو به زبان خودم صحبت کنم. ببینید من فکر میکنم که وقتی که فراسوی اقوامی که اقوام خویشاوندان ما که در مناطق خاصی زندگی میکنن به عنوان معترض این نابرابری به حساب میان، ولی بهاییان چی؟ امروز من نشنیدم هیچ کدوم از ما بگوییم که راجع به سنی صحبت کردیم، راجع به شیعه گفتیم، ولی بهایی واسه چه بکنه؟ اصلا رشتی اگه بخواد که به شیمی رو به زبان رشتی یاد بگیره، اون چه باید بکنه؟ اونم معتقده که من زبان دارم، من لهجه نیستم، یه زبانه. و واقعا هم همینطوره. من نمیدونم شما هر کدومتون تا حالا سعی کردید که یه کسی کاملا رشتی صحبت کنه؟ کسی که رشتی نمیدونه نمیتونه بفهمه. بنابراین اینکه به زبان مادری آموزش داده بشه بی‌عدالتیه. چرا؟ چون اگه من شیمی و فیزیک و بقیه علوم رو به زبان خودم، به زبان منطقم یاد بگیرم، توسعه اقتصادی من خانم مدیری محدود میشه به همون منطقه. من فقط جایی میتونم کار بگیرم که وقتی راجع به هر شود که قطعات کامپیوتر صحبت میکنم همه بفهمن در محیط کارم. یعنی من باید یه جایی اگر من فیزیک و شیمی و علوم رو هندسه رو به این زبان یاد گرفته باشم، چطور میتونم برم در یک مهندسی شرکت بین‌المللی که زبانش زبان انگلیسیه اونجا صحبت بکنم؟ اصلا بگذاریم از این زبان فارسی. از طرف دیگه بی‌عدالتیه که به کسی بگن شما نمیتوانید زبان مادری رو به فرزندتون یاد بدید. من آقای مدیری کاملا، آقای دکتر مریدی رو مشکل ها شما مریدی داریم و مدیری داریم. اینه که ببخشید من عذر میخوام. من کاملا درک میکنم و من میفهمم آموزش زبان مادری چقدر مهمه. بسیار مهمه. ولی آموزش به زبان مادری بی‌عدالتیه. محدود میکنه امکانات شخصی رو که با یک زبان خاص فقط میتونه اون علم رو جلو ببره. از طرف دیگه من فکر میکنم این وظیفه آموزش زبان مادری دقیقاً همون چیزی که در خانواده واسه شکل بگیره، بایستی این توانایی رو داشته باشن. اصلا به نظر منطقی نمیاد که کسی بگه نه شما حق ندارید به زبان مادری خودتون صحبت کنید. آخه این چه حرفیه؟ این چه عدالتیه؟ هر دو طرفش رو بایستی در نظر گرفت. چون اگر نکنیم وارد حیطه احساسات میشیم. بعد این مشکل حل کنیم. این آقای ایدگر این مسئله رو وقتی میگه که شما رو یه جا پرت کردن، شما هیچ اختیاری ندارید، بعد روش فکر کرد. نمیشه کنار گذاشت. اگر میخوایم سازنده باشیم، اگر میخوایم این گوناگونی فرهنگی رو، این زیبایی رو، این گلستانی رو که درش هستیم از اونجا شروع نکنیم که شما اگر که قبول نداری که یک ملت هستیم، ایرانی نیستید، من با شما صحبتی ندارم.
من قبلا این چیزا رو گفتم خودم. آدم وقتی که هیجانات غلبه میکنه چیزایی میگه که بعدش فکر میکنه میگه کاش نگفتم. ولی امروز که نشستیم و در حضور شما فرهیختگان این مطلب رو با آرامی و با قصد اینکه امروز که از این جلسه بیرون میریم احساس کنیم که داریم میریم به طرف اونجایی که باید بریم، ملک مشاهیم، ابخار یکدیگر بایستی باشیم، خویشاوندیم. نمیتونیم بگیم اونجا سخت قرار به من مربوط نیست. سید که آمد همه رو با هم میبره. حالا با توجه به صحبت‌های جناب مریدی و آقای گنجبخش، جناب کیان، یک سوال مهم شکل میگیره. چه چیزی باعث میشه که یک فرد فارغ از موقعیت یا منطقه‌اش احساس کنه که در این آینده، در این کشور واقعا سهم داره؟ باید به حساب بیاد خانم مدیری. واسه فکر کنه دیده میشه، واسه فکر کنه شنیده میشه، واسه فکر کنه که تفاوتی وجود نداره. ما نمیتونیم بگیم همه ما ایرانی هستیم ولی بعضی از ما ایرانی تر هستن. خب دکتر موردی میگه آقا وقتی میگه آهنگ ایرانی، آهنگ آذری چرا میشه محلی؟ اونم آهنگ ایرانیه. اونم آهنگ. باید این مفاهیم رو باستی بهش توجه کنیم، حساسیت ها رو قبول کنیم، بی‌عدالتی رو بپذیریم، اعتراف کنیم. ولی وقتی که راجع به اینکه 16 سال، ببینید بی‌انصافیه، 16 سال یه مملکت تکه پاره‌ای رو که هر کسی هر جایی که دلش می‌خواست می‌کرد و تراخم، عفونت ساده تراخم زمینگیر می‌کرد مردم رو، یا کچلی عفونت داشت و بعضی وقتا خطرناک می‌شد، یک همچین مملکتی رو از 16 سال رضا شاه کبیر تغییر داد. اینه که حالا چون بعضی از مسائل درست احتیاج بود اون زمان، ما نمیتونیم تاریخ رو بر اساس امروز بنویسیم. اون روز اینو بایستی گفت. به نظر من باید قبول کنیم یک گلستانه، گل‌های متفاوتی درش هست. آنچه که برای یکی از گل‌ها اتفاق میفته در این گلستان مسئولیت باغبان هست و این باغبان منطقیش اینه که هر منطقه‌ای بتونه که انتخابات خودش رو داشته باشه، که داشتیم بود. باستی اینو گسترش داد، باستی اختلاف کنار گذاشت و در ضمن مهم کسانی یا گروه‌هایی که خودشون رو نماینده بخشی از ایران میدانن باستی اینو در عمل نشان بدن. شما نمیتونید که با لوله کلاشینکوف حزب درست کنید و با لوله کلاشینکوف عضو بگیرید و بگید که من نماینده همه این مردم اینجا هستم، بخشی از این باغ رو میخوام من مال خودم باشه و خودم هر جوری که میخوام اداره کنم. نه، نمیشه. متشکرم. جناب کیان. من میزنم برای اینکه در روزگاری که هیچ دلیلی برای لبخند زدن نداریم، آمدم در یک برنامه شرکت کردم که از لحظه‌ای که شروع کردیم به صحبت با گل و گلستان شروع کردیم، زیبا، و بیشتر رفتیم به عمق مسائل هر کدوم از یک زاویه‌ای. و چون احساس میکنم که وقتی که تفکری خیرخواهانه با رعایت عدالت، و ببینید سالهاست که دیوار ساختند و این دیوار رو جمهوری اسلامی 47 ساله که بلندتر و بلندترش کرده، از من میپرسید که اولویت رو کجا بذاریم در یک تفکر که این گلستان فقط یک گلستانه، گلهای متفاوتی درش هست که دارایی ماست. ما افتخار میکنیم به اینکه چنین گلستانی داریم، ولی این افتخار رو بایستی در عمل هم نشان بدیم که مسئول رفاه و امنیت همه گلها هستیم و این خواستار برابری فرصت هاست. ولی ما در یک جای قرار گرفتیم که این دیوار بلند هنوز هست. اول بایستی این دیوار رو خراب کنیم. اول بایستی بگیم این دیوار نمیبایستی هرگز وجود می داشته و بعد از هر دو طرف سعی کنیم پل رو بسازیم، نه فقط از یک طرف. این پل رو از هر دو طرف بسازیم مطمئن میشیم که به هم وصل میشه، نه اینکه در یک جای قرار بگیره که به ما بگوید که نه این مهندسیتون ایراد داره، شما از دو زاویه نامناسب شروع کردید. و خوشحالم از اینکه تونستم امروز با شما باشم. چقدر زیبا دکتر موردی شروع کردید که گل و گلستان، و از دکتر گنجبخش هم که همیشه میآموزیم، و خانم مدیری شما هم که تبحر دارید در اینکه مثل یک جراح مسائل رو باز کنید و به لایه‌های پایین‌ترش برسید. سپاس از شما، سپاس از همه دوستان محترم و امیدوارم این صحبت رو ادامه بدیم. سپاسگزارم. جناب کیان. خانم مدیری، ببینید همیشه باستی خودمون رو تطبیق بدیم با زمان حاضر، چون این زمان حاضر همین لحظه است که ممکنه اون آینده‌ای رو که با می‌خوایم داشته باشیم رو ببینیم میتونیم قدم رو به سوی اون برداریم یا نه. اون آینده چیه؟ اون آینده اینه که ما بتونیم به صندوق انتخابات برسیم. تا وقتی که این سیستم پابرجا هست که داره به رفع خودش نزدیک میشه، ما اینا آرزوهای ماست. برای اینکه بتونیم به اونجا برسیم باید با هم حرکت کنیم. برای اینکه بتونیم به یک مقصد با هم برسیم از یک قطب‌نما بایستی پیروی بکنیم. الان اگه بخوایم به اونجا برسیم باید با هم باشیم و در یک جهت حرکت کنیم. جهتی که در شرکت میکنیم جهتی است که پرچم شیر و خورشید سرنگ ما به ما نشان میده. این پرچم که خودش راه نمیره، دست یک کسی هست که ما بهش اطمینان داریم. بیشترین تعداد ایرانیان به یک نفر امروز این اطمینان رو گذاشتن، به خاطر رفتارش در این 47 سال و به خاطر تفکرش در این 4 اصلی که دکتر گنجبخش بهش اشاره کرد. خیلی مهمه. اینا رو باستی فقط امروز شاهزاده رضا پهلوی پرچم رو به دست گرفتن، ما رو به طرف اون صندوق رأی ببرن.
بیاید این مفاهیم رو همه رو قبول کنیم. بی‌عدالتی بوده، قراره که درست بشه. ما هم قراره که نقش داشته باشیم در اون، چون این گلستان مال ماست، مسئولش هستیم، باید نقش داشته باشیم. من نمیتونم بگم اونجا هر اتفاقی میفته به من ربطی نداره. اینه که امیدوارم که با همین روحیه‌ای که امروز این بحث رو شروع کردیم، مثلا اون گلستان ادامه بدیم، چون ما فرهنگمون هم در ضمن فرهنگ گلستان بسیار بسیار آماده هستیم همه ما برای پیش بردگی. با سپاس از شما و دوستان محترم. یک دنیا ممنون از حضورتون.